الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. خير جليس لا يمل حديثه، خير جليس لا يمل حديثه، ترداده يزداد فيه تجملا. دوستان نهایت عزیز و ارجمند، مهمانان نهایت گرانبها، این محفل قرآنی است. قرآن کریم ضابطه حیات، فرموله حیات، قانون حیات برای بشریت است. کسی که خود را ملتمس به قرآن کریم می‌گرداند، کسی که با این قرآن کریم محبت می‌کند، کسی که به این قرآن کریم احترام می‌کند، کسی که این قرآن کریم را با لحن و لهجه تجوید می‌خواند، این باعث سعادتمندی و خوشقسمتی است. دوستان عزیز، به تفصیل نمی‌روم. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم 1400 سال قبل به زبان گهربارشان فرمودند چند چیزی است که به مجرد نگاه کردن رب کریم ثواب عبادت را برای انسان عطا می‌کند. از آن جمله یک قرآن کریم است. قرآن کریم را خواندنش عبادت، عملش سعادت و نگاه کردنش هم ثواب عبادت را رب کریم می‌دهد. دوستان عزیز، دوم چیزی که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند با مجرد نگاه کردن ثواب عبادت را می‌دهد، خانه خدا است، بیت الله شریف است. حدیث است انسان که حج می رود، وقتی که پیش از طواف کردن یک مقام خاصی است، در آنجا ایستاد شده دعا میکنید، نگاه بر خانه خدا میکنید. با مجرد نگاه کردن رب کریم تمام گناهات انسان را بخشش میکند. رب کریم سعادت مندی را برای انسان عطا میکند، رضای خود را شامل حال انسان میگرداند. قبل از اینکه این انسان، این مسلمان خدادوست و خداپرست و این انسان مخلص و این بنده الله طواف را شروع میکند، قبل از اینکه خود را به حجر اسود برساند، قبل از اینکه این مسلمان در مقام ابراهیم دو رکعت نماز بخواند، قبل از اینکه مسلمان در حجیر خانه خدا در آنجا دو رکعت نماز بخواند، قبل از اینکه مسلمان آب زمزم را بنوشد، قبل از اینکه مسلمان سعی بین صفا و مروه بکند، رب کریم به مجرد نگاه کردن تمام گناه‌های انسان را بخشش میکند. این نظر بسیار قیمتی است. در زمان حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه در مجلس نشسته است، صحابه کرام موجود است، یک نفر از میدان می آید، جناب عثمان غنی چیزی دیگری نمیگوید، خاص یک نفر مخاطب قرار نمیدهد، میفرماید ما بال اقوامی یترشح من اعیم الزنا، چیز انجام آن ملت، چیز انجام آن انسان‌هایی که از چشمهایشان
دوستان عزیز با این چشمها اگر خانه خدا را نگاه کن رب کریم گناهان را بخشش میکند. بر این چشمها اگر چهره پدر مادر را زیارت بکنید رب کریم در هر نگاه کردن که انسان به نگاه شفقت به نگاه محبت به چهره پدر مادر نگاه میکند رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید یک حج مبرور مقبول را ثوابش را برای انسان میگرد. من حج میکنم تو حج میکنید دیگر مسلمان حج میکند تکالیف را برداشت میکند 100% قبولیت آن یقینی نیست اما در گفته رسول الله 100% یقینی است. اگر خدمت پدر مادر را میکنید رب کریم گناهت را بخشش میکند حج مقبول را برای ثواب میدهد. مفتی زربانی خان رحمت الله تعالی علیه اکثر وقت میفرمودند یک اصحاب حضرت موسی علیه النبی و علیه السلام با درگاه الله مناجات میکنند یا الهی یا ربی ای پروردگار من فردا روز قیامت حشر من با کدام انسان ها میشود. الله میفرماید ای موسی حشر تو فردا روز قیامت به همراه یک قصابی میشود. حضرت موسی علیه النبی و علیه السلام میفرماید یا ربی چه قسم به همراه پیغمبران میشید به همراه شهدا میشید به همراه صالحین بزرگان میشید به همراه قصاب چیزی میشود که قصاب اکثر وقت لباسهایش مخلوط به خون میباشد اکثر وقت لباسهایش بینماز میباشد. جناب پروردگار میفرماید ای موسی فلان بازار فلان منطقه برو تو معلوماتی که چرا حشر با آن میشود. موسی علیه النبی و علیه السلام سفر میکنند میرود در آن رسه قصابی میرود قصابها بسیار زیاد است. آن نشانه ای را که پروردگارش برایش گفته آن قصاب را پیدا میکند. قصاب را میگوید برادر من امروز مهمان تو هستم. حضرت موسی السلام میشه قصاب همین قصاب است و قصاب نمیشناسد که این پیغمبر خدا موسی کلیم الله میباشد و چی میکند؟ دوستان عزیز میرود و قصاب هم میگوید برادر بسیار من خوش میشوم صبر بکن گوشت خدم شود میرویم انشاءالله نان با هم میخوریم. زمانی که گوشت مال هر مال را میکشد هر مال را میکشد هر بز و گوسفندی را که حلال میکند کدام جایی که گوشت بسیار لذیذ شیرین است آن را به کار میزند کلان میکند در یک خطه دیگر میاندازد. زمانی که ختم میشود حضرت موسی را میبرد در مهمانخانه میشاند 1 ساعت تیر میشود 2 ساعت تیر میشود 3 ساعت تیر میشود و نم بسیار به تأخیر میآید نان را میآرد آب دستشو را میآرد. میگه موسی علیه السلام میفرماید برادر به خاطر یک لقمه نان به خاطر یک وقت نان اینقدر وقت من ضایع کردی. و او قصاب چی میگه؟ میگه برادر من بر پروردگار خود عهد پیمان کردم بر پروردگارم عهد پیمان کردم من در زندگی یک سرمایه بزرگ دارم که والدین من حیات است لیکن از دست پا فلج است و تمامی معنا به خدمت ضرورت دارد. من به خدای خود عهد پیمان کردم تا به وقتی که من ضروریات مادر خدا پورا نکنم تا به وقتی که شکم مادر از آب نان سیر نکنم نه خودم نان میخورم نه زنم را نان میدهم نه اولادم را نان میدهم نه به مهمان من نان میدهم. من نان را به مادر خود دارم شکمش را سیر کردم دستهایش را شسته من به نزد شما آوردم. موسی علیه السلام میفرماید راز همین جا است خدمت مادر است. میگه اینقدر خدمتی که تو میکنی مادر در حق تو چی میگوید؟ آن قصاب میگوید بشنوید دوستان عزیز قصاب میگوید مادر به من میگوید ای پروردگار این فرزند من در این حالت که خدمت من را میکند به من نان میدهد آب میدهد لباسهای من تبدیل میکند لباسهای من میشه ای پروردگار فردا روز قیامت حشر فرزند مرا با موسی علیه السلام با کلیم خود بگردان. حضرت موسی علیه السلام میفرماید تقبل الله دعاءک به حق از چشمهای موسی علیه السلام اشیایی میشود
میگه پروردگار کریم دعایت را قبول کرده است. من موسی کریم الله هستم. فردا روز قیامت حشر تو با من می شود. عزیزان این نظر بسیار قیمتی است. دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید یک انسانی که آب زمزم را میگیرد، حاجی آب زمزم را میگیرد، یا کدام حاجی که آب زمزم را خانه خدا میارد برای مردم ها می نوشاند، یک انسانی که به نظر محبت با این آب زمزم نگاه میکند، آب زمزم را نگاه کردن عبادت است، الله ثواب عبادت را میدهد. دیگر بزرگان نوشته میکنند خاصیت آب زمزم عزیز بسیار زیاد است، اما از جمله این خاصیتی را دارد. یک انسان مریض که به نیت شفا می نوشد رب کریم شفا می دهد. یک نفر که اولاد ندارد به نیت اولاد می نوشد رب کریم اولاد برش عطا می کند. یک نفر که کاروبار خراب است به نیت کاروبار نابر زمزم را می نوشد رب کریم در کاروبارش برکت می اندازد. یک نفری که پریشان است به خاطر دل پریشانی خود به نیت دل پریشانی خود آب زمزم را می نوشد رب کریم ثواب عبادت را برای انسان می دهد. این نظر به نزد الله بسیار قیمتی است. می فرماید حکیم اختر رحمت الله تعالی می فرماید جب آگهی سامنسی نابینا بن گهی، جب آگهی سامنسی بینا بن گهی. تو اگر از خدا می ترسی، اگر نظرت را حفاظت می کنید، یک زن نامحرم در جلوتون بیاید پرده‌های چشمت را پایان بکن و چشمهای خود را بسته بکن و مسلمان چشمهای خود را بسته میکند. وقتی که نامحرم از پیش روی تو جور می شود بینا بنگهی و این بینا جور می شود. دوستان عزیز، برادران عزیز، دیگر چیزی که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند با مجرد نگاه کردن ثواب عبادت را می دهد و اون نگاه کردن با این قاریان قرآن کریم هستند. نگاه بر این قاریان قرآن کریم هستند. نگاه بر این چهره‌های علما، بر این چهره‌های درخشنده علما نگاه کردن رب کریم باعث ثواب عبادت را برای انسان می‌دهد. بهر تقدیر برادران عزیز، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا مات حامل القرآن، اذا مات حامل القرآن، زمانی که یک حامل قرآن، یک حافظ قرآن وفات میکند فاوحى الله تعالی الی الارض، رب کریم بر زمین وحی میکند یا ارض الا تاکلی، ای زمین با خبر گوشت این حافظ قرآن را، گوشت این عالم قرآن را و تو خوردن نمیتوانید. زمین چی میگوید؟ یا ربی یا الهی، ای پروردگار من چه گوشت را خوردن میتوانم و حالی که کلامک فی صدره و کلام تو در سینه ازی است. برادران عزیز، دوستان گرامی، این بسیار یک محفل مبارک است، برای بسیار یک محفلی درخشنده است. عزیزان گرامی، این چنین محفل بسیار کم پیدا می شود، لیکن چون که محفل قرآن است ما با قرآن شوق و علاقه نداریم، ما با قرآن محبت نداریم. این قرآنی است، این فرزنده های تو که می خواند جناب رسول الله می فرماید ان الرجل لترفع درجاته فی الجنه، یقینا انسان درجات خود را در جنت بالا و بلند می گرداند. گفتن یا رسول الله یک نفر نماز می خواند درجاتش بلند می شود، یک نفر مسجد و مدرسه می سازد درجاتش بلند می شود، یک نفر در الله خرج می کند مجاهد جان خود را فدای نام الله فدای سنت رسول الله می کند و او درجات خود را بلند کرده می تواند. یک مرده بیچاره نه نماز خوانده می تواند، نه تلاوت کرده می تواند، نه خیر صدقات کرده می تواند، نه جهاد کرده می تواند، کجا درجات خود را بلند می کند؟ جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم هزار بار دیان بشویم با مشک و گلاب هنوز نام تو گرفتن کمال بیادبی است. می فرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم لاستغفار ولد کلک، به خاطر این درجات تو بلند می شود. تو دنبال خود فرزنده های حفیظ
قرآن گذاشته، دفترهای حافظ قرآن گذاشته، و در نوازهای حافظ قرآن گذاشته، تو در قبر قرار خواب هستید. اما چی میگه؟ الحمدلله رب العالمین. چی میگه؟ ربی جعلنی مقیم الصلاة و من ذریت ربنا و تقبل دعا. ربنا اغفر لی، ربنا اغفر لی، ای پروردگار مرا مغفرت بگردان، گناهی مرا ببخش. ولی والدی، ای پروردگار گناه پدر مادر مرا بخشش فرما. ولی المؤمنین یوم لا یقوم الحساب. مولانا مکی دامت برکاتون علیه یک فرمودن علامه قبولیت دعای پدر مادر در حق فرزند چی است؟ در حق فرزند همین است. این آیت را تلاوت نمود. ربنا هب لنا من ازواجنا، ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. ربنا هب لنا، ای پروردگار به ما بخشش فرما. ربنا هب لنا من ازواجنا، به ما زنهای نیک صالح نصیب عطا فرما. من ازواجنا و ذریاتنا، یا الله اولاد نیک صالح نصیب عطا فرما. قرة اعین، یا الله یکی چشم برای من نگردان. چی میگوید؟ وجعلنا للمتقین اماما. دعای هر پدر مادری که در حق فرزند یا دفترش قبول می شود، الله فرزند آن را عالم می گرداند، آن فرزند آن را حافظ می گرداند. این حافظ قرآن پدرش غریب، پدرش سوالگر است، پدرش یک روپیه در جیب هم ندارد، لیکن پروردگار کریم فرزند را حافظ می گرداند. فرزند حافظ قرآن می شود و فرزند در محراب پیش می شود، در مصلی رسول الله پیش می شود و دیگر مردم های مالدار و حاجی و قاری و دیگر ملا دنبال اقتدا می کند، نماز می خواند. بفهم که دعای پدر و مادر در حق چنین فرزند قبول شده است. رب کریم دعای ما در حق فرزندهایمان قبول فرماید. امروز فرزندها چرا نافرمان می شود؟ چرا به پدر و مادر را نمیگیرد؟ چرا پدر و مادر از خانه خارج می کند؟ به خاطر اینکه خارج می کند نگاه یک سنت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بجای اینکه ما سنت رسول الله را زنده بکنیم، بجای اینکه ما پیروی از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنیم، ما در محفل عروسی خود چی میکنیم؟ ما خواننده ها را میاریم، ما پیسه ها را باز میکنیم، 10,000 $20,000 تگر را کرایه میکنیم، 20,000 سیاه‌کار و آن خواننده را ما کرایه میکنیم. اگر به خاطر تعمیر مسجد و مدرسه، اگر به خاطر دیگر کارهای خیریه اگر تو خواسته شود، تو در پردازه نمیتوانید، در چنده مسجد تو در نمیدید، اما تو دوزخ را به خود میخری. او بچه بازی میکند، او خواننده میخواند و او دیگر چی میکنی؟ تو عذاری ها را بر سر تو باد میکنی. غضب خدا سر به بالای خود دعوت میگیری، غضب الله را به طرف خود کش میکنی. بعد فرزند تو شب به عروس خود یکجا میشوی، تو به عروس خود یکجا میشوی. بعد آن فیلم هایی که پر کرده ای تو یکجا شده، اون محرم ها را که میبینی، بعد از فرزند پیدا میشود. بعد فرزند تو امید میگیری که او فرزند در حق تو دعا بکند، از اون فرزند تو امید میکنی که آن فرزند فرمانبرداری تو شود. و از فرزند امید میکنی این فرزند تو فرمانبردار خدا و رسول شود. کلا و حاشا، این فرزند تو چی جور می شود؟ دل جور می شود. این فرزند چی جور می شود؟ یک قطره جور می شود. این فرزند تو چی جور می شود؟ این قماری جور می شود. این فرزند تو چی جور می شود؟ کرامبول باز می شود. این فرزند تو چی جور می شود؟ این فرزند تو قاتل جور می شود. در زمان دوست محمد خان و یک دوست را گرفتن در افغانستان که وقتی که قصاص بشد، وقتی حکم الله را جاری میکردن، زریعان جاری میکردن، یک دوست را قضاتری را دستگیر کردن و قاضی حکم را داد که دست قتل کرده شود. وقتی دوست را که میخواستن ارادت را قتل بکنن، این دوستی نفر چی میگوید؟ بادشاهی سلامت، من یک خواهش دارم. خواهش من چیه؟ خواهش من است
که یک مرتبه و من اجازت بده، یک مرتبه و من اجازت بده که من همین زبان مادر خود را من یک بار دیگه بوسه بکنم، دیگر من آرمانی ندارم. همین است که مادر اجازه میدهد پادشاه سلامت جلاد را حکم میکند ای را بگذارید. وقتی که می آید با مادر خود را میگوید زبان خود را از جانت بکش تا اینکه من این وقت بوسه کنم. زبان را مادر میکشد و این زبان را این فرزند و این جگر گوشه چی میکند؟ زیر دندان میگیرد، زبانش را قلم میکند، کشی میکند. این ماجرا را که میبیند مردم حیران میشود، میگه پادشاه سلامت مرا قتل میکنین، مرا اعدام میکنین، کاری میکنین، سخن مرا گوش کنین. من چی میگویم برای شما؟ زبانی که من یک تخم مرغ را دزدی کرده آوردم، این مادر را من چیزی نگفت که تخم مرغ از کجا آوردی؟ من مرغ را دزدی کرده آوردم. این مادر را من نگفت مرغ را از کجا آوردی؟ من بز را دزدی کرده آوردم، گوسفند را دزدی کرده آوردم، گاو و خر را دزدی کرده آوردم، شتر را دزدی کرده آوردم. یک مرتبه و من نگفت که از کجا آوردی؟ بالاخره همین شد که من به تقی را برابر شدم از دست همین پدرم مادر است. دوستان عزیز، برادران عزیز، در زمان علامه مصری فرماید من بندگی از کیا گرفتم؟ از یک بچه خردسال به سن 10 ساله و 12 ساله چطور من یاد گرفتم؟ من رفتم در کنج مسجد نماز اشراق را میخواندم. وقتی زمان اشراق را نماز را خواندم ذکر میکردم یک طفلک 12 ساله 13 ساله میاد در نماز سال میشود الحمدلله رب العالمین با تلفظ میخواند. رکوع چقدر مناسب، سجده چقدر مناسب، قیام چقدر مناسب، التحیات میخواد چطور مناسب. بعد که دعا میکند از چشم آن طفلک و آب سرازیر میشود، آب دیدش جاری میشود. وقتی دعا را ختم میگیرد طفلک حضرت سیرین میفرماید من به نزد خود طلب کردم ای بچه تو کی هستی؟ خود را معرفی بکن. گو برادر ما چی کار داری؟ من یک یتیم بیچاره از سایه پدر مادر دور هستم. پدرم هم وفات کردم، مادر هم وفات کردم، هیچ ورثه‌ای ندارم. در کنج مدرسه من درس میخوانم، کلام الله را میخوانم تا اینکه پروردگار خودم من راضی بسازم، تا اینکه پروردگار خدا خوشنود بسازم، تا که آخرت خود را معمور بسازم، تا که قبر خود را گل و گلزار بسازم. گفت بچه چی می شود که من پدر چطور شوم، زن من مادر چطور شود، چی می شود؟ گفت بلکل حضرت من میره میخواهم، از خدا میره میخواستم، لیکن یک شرط دارم. پدر من یا مادر من آیا من گرسنه شوم من نان میدهند، تشنه شوم میدهند و به لباس و لباس میدهند؟ گفت لباس هم دارم میدهیم، نانت هم را میدهیم، کفارت هم میکنیم. میفرماید وقتی که من مریض شوم و من شفا میدهند، میگم من شفا داده نمیتونم، شفا را الان میدهند. میگم من پدر مادر کار ندارم، من پدر مادر کار ندارم، من پروردگار خود را عبادت میکنم، من پروردگار خود را به خود را معصوم میکنم، ثابت قدم میگردم. دوستان عزیز، تربیت اولاد برای هر مسلمان فرض است. امروز اگر تربیت میکنم اولادهای خود را، اگر این انسانهایی که در اینجا آواز در خانه شان میرده گوشان صدایت میکند، اگر انسانها اینا حقیقتا خدا را میشناختند، حقیقتا با خدا بنده میبودند، حقیقتا سود یا آخرت در دل از اینا میشد، حقیقتا اگر مرد باید از اینا میشد، امروز این گران جای ششتم پیدا نمیشد. آن وعده که رسول الله صلی الله علیه و سلم کرد 14 سال قبل کرد چی فرمودند؟ اذا ما اجتمع قوم فی مسجد فی بیت من بیوت الله، یک قوم در یک مسجد در یک جای جمع نمیشوند، یاد الله میکنند، کلام الله را میشنوند، کلام خدا را میخوانند، مگر 4 نعمت بزرگ، 4 نعمت عظیم، 4 انعام بزرگ از جانب الله بر اهلیان این نشست داده میشود. حفت اول چی است؟ حفت علیهم الملائکه، فرشته ها مخلوق پاک الله شما را در محاصره خود میگیرد و نزل علیهم السکینه، بر مسلمان سکون نازل می شود.
اطمینان در دلش می آید و وقتی کلام الله را می شنود و می فرماید و گناه‌های از بخشیده می شود و سه و چهارم رب کریم در ملأ اعلی در آسمان و یاد شما را می کند، یاد شما را می کند. این فرشته‌هایی که جمع می شوند به نزد الله می روند، الله پرسان می کند یا ملائکتی ای فرشته های من شما کجا رفته بودید؟ الله می داند به ذات صدور است. الله برای دعای سینه می داند، می داند که در فلان منطقه گلشن معمار در میرال کمپلیس یا محفل قرآنی بود، لیکن الله و سوال الله حکمت خاری می باشد، میگن یا الله در فلان منطقه محفل بود، در فلان منطقه انسانهای صالح نیک صالح جمع شده بود. الله اکبر. آسمان بحر زمین، آسمان بحر زمین سجده کنان که یک دو نفر بحر خدا بنشینند. شما به خاطر خدا در این نشستید، این زمین بلند بالا، این آسمان نیلگون بر این زمین سجده می شود. این زمین با آسمان فخر می کند. فرشته می گوید یا رب پروردگار ما در فلان منطقه رفته بودیم، یک قسم مجلس بود. الله پرسان می کند چی می خواستن و از چی می خواستن، چی پناه می خواستن؟ میگویند فرشته ها یا الله اینها می خواستن از عذاب تو پناه می خواستن، جنت را می خواستن. الله می فرماید آیا اینها جنت را دیدن، دوزخ را دیدن؟ می فرماند خیر. و جناب پروردگار می فرماید ای فرشته های یا ملائکتی، ای فرشته های من شما گواه باشید من تمام گناه های اینها را بخشش کردم، تمام گناه های اینها را بخشش کردم. رب کریم از این مضمون حدیث تمام ما و شما مسلمان ها را بهره‌مند بسازد. دوستان عزیز، مجلس اینها هم الجلیس لا یشقی بهم جلیسهم، این قدر مجلس بزرگی است که یک انسانی که به خاطر تماشا هم آمده باشد به برکت این مجلس رب کریم گناه انسان را بخشش می کند و گناه های انسان را بخشش می کند. رضای خود را شامل حال مسلمان ها می گرداند. به هر تقدیر دوستان عزیز یک شعری سعدی رحمت الله بیان می خوانم، ختم می کنم. می فرماید گل خوشبوی از حمام روزی، گل خوشبوی از حمام روزی رسید از دست محبوبی به دستم، بدو گفتم تو مشکی یا عبیری، بدو گفتم تو مشکی یا عبیری، زیبایی دلاویز و ممزدم، بگفتم من گلی ناچیز بودم ولیکن مدتی با گل نشستم، جمالی هم نشین بر من اثر کرد وگرنه من همان خاتم که هستم. دوستان عزیز، امام احمد بن حنبل رحمت الله تعالی علیه بعد از 300 چند سال و یک وزیر بادشاه وفات میکند، میگه قبر من در جلد قبر امام احمد بن حنبل کنده شود، میشه که برکت و برکت همسایگری و امام احمد بن حنبل الله گناه ما را بخشش بکند و وقتی قبر را که میکند زانول میخرد در قبر احمد بن حنبل. بعد از 300 چند سال میبیند که نه در کفن تغییر آمده، نه در کفن کلام تبدیلی آمده و نه در شکل و صورت کلام تبدیلی آمده، در این چیز کلام تبدیلی نیامده. اگر جسد من و تو در خاک گذاشته شود در ظرف یک هفته ختم شدن شروع می شود و این مویه ها از بدن جدا شدن شروع می شود و این گوشت ها از بدن جدا شدن شروع می شود، این بنده ها از بدن دیگر جدا شدن شروع می شود. لیکن چرا می فرماید اصل چیز عمل است، عملی که درست بود و باز این خبر تو را خیانت کرده نمیتواند. او چند صحابه که در عراق بود و در جانب مفتقی در دامت بلا کماری نوشته کرده، او بسیار تفصیلی او را گفت برتون نمیگم وقت زیاد کم است. به یک خاطر دوستان عزیز تمامی چیز سرمایه انسان عمل است، عمل انسان درست بود. وقتی جبرائیل در اخیر وفات رسول الله می آید چی میگوید؟ یا رسول الله عیش ماشی، یا محمد عیش ماشی فإنک میت. ای محمد هر چی میخوای تو زندگی بکن، 1000 سال میخوای، 100 سال میخوای زندگی بکن. پروردگار کریم
بر تقدیر میمون آمدن و السلام علی من تبارک.